با مداخله انسان در چرخه‌های طبیعی آب و نادیده گرفتن حقابه محیط زیستی، بحران آب شکل گرفت. این بحران نه تنها به کمبود منابع حیاتی منجر شد، بلکه زمینه‌ساز معضلات زیست محیطی و اجتماعی شده است. عوامل متعددی تعادل طبیعی منابع آبی را برهم زده و بحران آب را به تهدیدی جهانی تبدیل کرده است. شدت این بحران به حدی است که سازمان ملل متحد در سال 1992 روز 22 مارس 2 فروردین را به عنوان روز جهانی آب نامگذاری کرد تا بر ضرورت حفاظت از منابع آبی به ویژه آب شیرین تأکید شود. طبق گزارش‌های جهانی بیش از 70% از جمعیت جهان تا سال 2050 با بحران کم‌آبی مواجه خواهند شد. اما در حال حاضر در ایران بحران بسیار جدی است. افزایش شهرنشینی، توسعه ناپایدار صنعتی و کشاورزی، بهره‌برداری بی‌رویه و سوء مدیریت منابع آبی، سلطه‌جویی بر منابع طبیعی و سرگرم شدن حاکمان به چپاول و غارت، امنیت آبی را به یک چالش بزرگ تبدیل کرده است. در حالی که بسیاری از کشورها مدیریت پایدار آب را در اولویت قرار داده‌اند، حکومت جمهوری اسلامی با تداوم سیاست‌های غلط بحران را تشدید کرده است. نمونه بارز آن روش‌های سنتی آبیاری در بخش کشاورزی است که 92% از کل آب شیرین کشور را مصرف می‌کند، اما تنها 10% از تولید ناخالص داخلی تأمین می‌شود. بحران آب تنها ناشی از مصرف نادرست نیست، بلکه کاهش بارندگی و برداشت بی‌رویه از منابع زیرزمینی نیز آن را تشدید کرده است. در برخی مناطق ذخایر سدها تا 90% کاهش یافته و بسیاری از رودخانه‌ها و تالاب‌ها خشک شدند. ایران با سرانه کمتر از 1000 متر مکعب آب تجدیدپذیر رسماً وارد مرحله بحران آبی شده است. این بحران نه تنها منابع سطحی بلکه سفره‌های زیرزمینی را نیز در معرض نابودی قرار داده است. 800,000 حلقه چاه که 45% آنها غیر مجازند، منابع زیرزمینی را تخلیه کرده اند. همچنین حوزه‌های آبریز ایران از جمله دشت مرکزی و زاینده رود در 20 سال اخیر بیش از 15 کیلومتر مکعب از ذخایر آبی خود را از دست دادند که باعث فرونشست زمین، تهدید زیرساخت‌ها و کاهش حاصلخیزی خاک شده و امنیت غذایی را در معرض خطر قرار داده است. در چنین شرایطی صرفه‌جویی فردی ضروری است، اما بدون اصلاح سیاست‌های کلان بحران آب حل نخواهد شد. آینده ایران وابسته به مطالبه‌گری برای مدیریت علمی منابع آب و مقابله با سیاست‌های نادرست حکومتداران بی‌مسئولیت است و تنها با تغییر در ساختارهای سلطه‌گرانه جمهوری اسلامی که منابع این سرزمین را غنیمت خود می‌داند و مشارکت عمومی را سرکوب می‌کند، می‌توان به نجات این سرزمین امید داشت. پیکره هستی در پیوستگی، وابستگی و وحدت قرار دارد. پس تن واحده خویش را دریابیم و برای رهایی این سرزمین و منابع آن از چنگال بی‌مسئولیتی و بهره‌کشی حاکمان این نظام اقدامی جدی و آگاهانه داشته باشیم.